خب ما از اورامانات حرکت کردیم سمت بلبر یا بلبر، یکی دیگه از روستاهای پلکانی اورامانات که جاده بسیار زیبایی داره و در عمق تصویر میتونید ببینید. مسیریه که بیشتر مسیرهای روستاهای اورامانات به همین شکله که منتهی میشه به خود روستا. بنده جمال دادرس هستم، شورای روستای بلبر. روستای بلبر در بخش مرکزی اورامان جزء سروآباد و تو استان کردستان هستش. بله. اینجا این روستا 500 نفر جمعیت، 500 الی 600 نفر جمعیت داره. روستا پلکانی هستش. درآمد روستا باغداری، انار، بیشتر محصولشون انار هستش. و الان فصل اناره؟ بله الان فصل اناره. بله. این قاطرها رو که میبینین چون که راه صعب العبوره مجبوریم که با قاطر محصولمون رو به روی جاده اصلی بیاریم که به بازار فروش برسونیم. دیگه به هر حال این مشکلات روستا تو شیب قرار گرفته دیگه، این مشکلات وجود داره. بله. سلام. خسته نباشی. خوبی؟ به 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 به. چرا کتکش میزنی؟ چرا میزنیش؟ که بشه هنردانی. که دوم بشه ها؟ آره، میخواد رو به انار درست کنی. رو به انار میخواد درست کنی. بله. راکی فقط با خلبگه با شبن و مید میدی از بدی با خانمی میدی فقط با خانمی میدی فقط با خلبگه فقط با شبن و مید. یه وفا تمام دیل تو دکم یه وفا تمام دیل تو دکم بشه رو بگرانی تکرمیش را برشمیش، گرینمیش و برشمیش. فریمانی تکرمیش را گرینمیش و برشمیش. نه است هر کسی رو باکانی که. چه کردم؟ اینا چی دیگه؟ به به. گردشگرها از اقصا نقاط کشور میان و ما اینجا تولیدات محلی
رو بهشون چی میفروشیم. داری جمال جان مثلا نشون میدی؟ مثلا این چیزی که میبینین ارغوانه. بله این واسه جای نان و واسه خشک کردن کشک. ارغوان بافی بهش آره میگن. بله ارغوان بافی، اینا همش ارغوان بافیه که شما میبینین. و مثلا اینا چی الان اینا دوره اینا مثلا اینا رو زنای ما میان با سلیقه اینا رو نقطه کوبی میکنن. آها بله بسیار زیبا. حالا این چوبی که میبینین این نمکدانه، به شکل نمکدان میتراشن به به و خیلی مورد استقبال گردشگران واقع میشه. طبیعیه دیگه. بله اون پایین چیه اون رنگی رنگی ها؟ اینا مال سربنداست. سربند خانوما میشه. بله بانوان اهل کرمانشاه اینا رو درست میکنن به به و خیلی شکیل و زیبا هم هستن. بله. و مصنوعات دیگر مصنوعات دیگر هم بله هستش که از کارخونه‌ای درست میکنن، ما قاطی اینا رو میفروشیم. بعضی چیزای وارد میکنین دیگه. بله وارد میکنیم از شهرهای دیگه میاریم. بله هیچ اشکالی نداره، به هر حال اینا تو ایران درست میشه درسته. مثلا بانوان ما دختران ما میان اینا رو میبافن. چقدر زیباست این. درسته. اینا هم تولیدات محلی خودمونه. به به. اینا چیه جمال؟ اینا گردنبند داخلش اون چیزایی که خیلی بوش جالب بوش خوبه. آره داخلش خرد میکنن مثل شنبلیله. بله گیاهانی میذارن که بو داره و اونم که پارچه است. آره شنبلیله و میخک خرد میکنن داخل اینا رو میاد. بله هم زیباست هم بوش میاد، هم بوی رایحه خوبی داره. بسیار عالی. میوان عزیزان خدا وکیل شادمان و تیم سازمان نکنه. با گفته خود شادمان سازمان میتونه مقدار سازمانش. این آب اناره. طبیعی مال خودمان. کاملا طبیعی، نه شکری توش هست. هیچ چی نداره. نه مخلفات دیگه ای. الان همینم برای فروش گذاشتید دیگه. آره برای فروش میده. یعنی اگه باقی بمونه منجمد میکنن دیگه. بله باید ظرف 24 ساعت منجمد بشه، اگر ترش میشه. همون اول که میچینید. آره تخمیر میشه، اگه زود اینا رو منجمد نکنیم تخمیر میشه. بعد خودتون باغ کشاورزی دارین؟ مقداری کم داریم، زیاد نه کم داریم. مقداری کم داریم. چجوریه انار؟ والا این امسال انار خوب بود، آب من زیاد بود، آب این روستای ما آبش زیاد و انار خوب بود. بستگی به سال داره. اگه بارندگی کم باشه انارا خشکه، آبدار نیست. آره من دقت کردم انارا آبدار بود. آره ما از رودخانه استفاده میکنیم، آب رودخانه استفاده با پمپاژ و اینها از رودخانه استفاده کردیم. اصلا همینو بپرسم، برای آبیاری از آب رودخانه استفاده. والا از آب رودخانه بله، چشمه ما زود خشک شد. بله اینایی که میبینین از درخت سقز گرفته شده، بنست. شکل سفت اون واسه تسبیح صنایع دستی به کار میره و اینم که یه نوع دیگهش نرمه و جویدنیه واسه خوراکی. سقز درختیه که ازش شیره سقز هم میگیرن. یعنی در واقع اینا آدامس تولید میکنن. بله آدامس تولید میکنن. اینا چی؟ اینا خوراکیه یا آدامس میشه اینا؟ این خوراکیه. بله. خسته نباشید. بچه چقدر جالب. اینا الان دونه‌های انار رو خشک میکنن چیکار میکنن؟ بله این دونه‌های اناری که میبینین یه حالتی شبیه زرشک داره، واسه داخل مزه غذاها رو یه جوری ترش میکنه. بهشون مزه میده. یعنی بعضی که خشک شد توی غذا استفاده میشه. بله گیاهان بهاری هستن
داخل گیاهان بهاری اینو به کار میبرن. مزه غذا رو خیلی لذیذ میکنه. تو آفتاب هم خوش میشه. بله تو آفتاب خوش میشه. تو این طبیعت زیبا. اینجا پیش ریشسفید روستا. آها یکی از می‌بینیم. ریشسفیدان بله. روستا. به به. آقا عارف، حاجی عارف معروفی که خیلی خوش صحبت و اهل ذوق و تاریخ روستا رو، به به. مناسبات روستا رو بهمون بسیار میگه. عالی. بفهمید. بفرمایید. نه بفهمید. بفهمید. سلام. سلام کاکا احوال حاجی. شما؟ خاصنی وش بیانی. حال شما خوبه؟ بفهمید. چی جزه جای؟ هم. سلام علیکم. سلام علیکم. احوال شما؟ خیلی ممنون. حال شما خوبه انشالله؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. چه خونه زیبا و قدیمیه. خوبی هم داری. بسیار هم عالیه آقا. سلام علیکم. سلامتی. روستای بلبر بعضی از قدیمیان نه خوبه ادامه بده. هر جا احساس کردی اورامی صحبت کن. هر جا احساس کردی فارسی بعضی از صحبت کن. قدیمیان میگفتن بلبر نیست دلبره. دلبر یعنی دل انسان میبره. آها. بلبر نیست دلبره. بعضی ها میگفتن اونا قدیم 70 سال پیش ریشه میدن گفتن بیل و بر همین چشمه داریم همینجا جا به هر چشمه که تابستان خوش شود بهش میگن بل بله. بل به زبان هورامی ما بل بر یعنی او اینه وردم دگینه بل بر ها. یعنی او چمه لبرهینه کواچه آوایکا بلبر دو معنای هست دو معنای تنازان دلبره یا بلبره ولی اون اولیه قشنگتره. دلو میبره. دل میبره. روستای خیلی خوبیه چون در چارچوب منطقه مثلا کوسالان تخت قرار گرفته و بعد از اینکه از لحاظ باغات و مثلا انار و انجیر و انگور اینا خیلی هینه مشهوره این روستای ما. رونق داره. بله. رونق دارد. این خیلی قدیم تا حالا اسمش مزار رفته. این برزو خاصی. برزو خاصی. بله. یعنی چی؟ یعنی بلندای تحت لفظی. آره تحت لفظی نمیشه ترجمه کرد. بلندترین جای بله این بلندترین جای روستاست و اون قلعه‌ای که میبینید اونور روستا قلعه کتانه. کجاست؟ اون قلعه که میبینید روبروتون بله همین قلعه؟ درسته. بله این در سرزمین هورامان زن خیلی کرامت داشته، حتی تا مرتبه پادشاهی میرفته. آفرین. این قلعه کتان که بهش میگن یعنی تخت پادشاهی کتان. شوهرش هم توی جای دیگه همینور اونم یه قلعه دیگه مخصوص خودشو داره، قلعه شاه کرم. بله یعنی اونجا فرمان رواش یک زن بود. بله به خاطر اینکه ملت کرد، مردم کرد به زن خیلی اهمیت میده، زنها هم اینجا فرمان روا بودن. بسیار عالی. بسیار عالی. ممنون که اینو به ما گفتی. ببینیم داخل بافت روستا. چه انار قرمزی دستته؟ بله انار روستا خیلی زیباست. این انار دیگه محصول استراتژیک اینجاست دیگه. مهم. بله محصول اصلی اورامان اناره. این انار خیلی آب داره. انار جمال صادرم میشه یعنی به کشور دیگه حالا داخل ایران؟ اینجا چون که دسترسی به بازار ندارن صادر نمیشه متاسفانه، ولی چند سالیه که شرکت‌های اومدن کسایی هستن که میخوان روی این پروژه کار کنن و انار اورامان رو برندسازی کنن. بله جدیدن یعنی 2-3 ساله. کجا اومدیم جمال؟ سلام. اومدیم پیش این پیرمرد که ناشنوا هستن، مشغول خدمت هستن. این سوپریو اینجا دارن، مردم ازش خرید میکنن. مردم روستا خیلی خوش اخلاق هم هستش و سالهای ساله که قربونت خسته نباشی. چه به مغازه؟ این روستا خدمت میکنن. این مغازه قدیمی جالبی داره. بله مغازه بریم تو ببینیم. بله بفرمایید. یخچال قدیمی ها و این خاروار فروشی ها دیدی یه حال قشنگی داره. آره یه بوی مخصوصی دارن. آفرین. آره بعد یه نوعی نوستالژیکه.
آره مرد مهربانی مثل ایشون هم باشه که اصلا دیگه زیباتر میشه. آره اصالت و مثلا بوی تاریخ و گذشته و اینا رو تداعی میکنه. بله با همین محدودیتی که داره چون ناشنوا هستن خیلی فعال هستن تو روستا. آفرین. معمولا یه چیزایی هم توی مغازه پیدا میشه که دیگه جای دیگه نمیبینی. بله جای یا اون چیزای خودش تشخیص میده نیاز مردم چیه، اونا رو مخصوصا میاره واسه روستا. آره. مثلا مثل این. آها برای سرق زنبوری هست. درسته. مثلا این آدامسا دیگه پیدا نمیشه. بله اینا واقعا از قدیما از قدیمیان بوده. کنار مدرسه هم هست که مسافران ازش خرید میکنن. سلام. بیا بفهم اومده. بشین. اینو بخور برای سرت خوبه. خوبی مادر؟ حال شما خوبه؟ یکم با آب بخور خوب میشی. آها. سر جاره هورامان تا جاره سلین من نانم پتن بای خونه جاره هورامان تا جاره سلین نانم پتن تا این جاره من من نون پخت کردم واسه همه روستا این منطقه. قدیما راهداری اومده واسه کارکنان راهداری نان پخته. رنگ اوش بیا با جمش کم عادی نه جو وش بیا با رنگ نه وش نبیان. میگه منو میشناسی؟ میگه شاید یکیشم خودش بوده. آره من رنگ مادرای مهربونی مثل شما خیلی زحمت کشیدن. تر نو خانواده موی کردی نو خانواده رو من بزرگ کردم. دوی دایانی موی کردی دایانی زاوکی علاقه شالیوه نمون موی کردی دوی حالی بو یه دو خانواده مادرشون مرده فوت شده من بچه هاشونو بزرگ کردم. دوی خیرت بده. چند سالته مادر؟ 89. 89. آره 89. ماشاءالله انشالله که زنده باشی. نه بابا منم پچشی بمیرم. نه بابا منم قدر خوشه بذار بمیرم. انشالله که سلامت باشی. نه قدر خوشه یعنی کم سرینی ورینی یعنی کم گلی. قبر خوبه خونه هم قدیمیه. خونه قدیمی ها بهتره. خونه قدیمی ها بهتره. خونه هم قدیمی ویران شده قبر جای خوبیه. این خونه زاوکین دست شامد و تاوشش. آره. زاوکین دست شامد و تاوشش اکرانی. پول نیا پول. نمیتونن استطاعت ندارن خونمو درست کنن. پول. یه پول نیست. یعنی بچه‌هاش هم در واقع گرفتارن دیگه. آره بچه‌هاش هم گرفتارن. شهر هم بچه‌ها. اینه شهر نه. اینه شهر نه. اینه مریوان. اینه تو شهر. کاریگری. مریوان هستن. آره. همسرت فوت کرده نه تو غیر حیاته. همسر شوکت. آره 29 سال من 29 سال پیش فوت شده. تا ایسا من زحمت کش تا الان من دارم زحمت تنهایی مجردی. سال بعدی ازدواج نکرده 6 تا. ای قربونت برم من الان. تمام. بچه یه وفادار بودم بچه بزرگ کردم به جای شوهر. آفرین. شش کچو دو دانه پسر 6 تا دختر و تا پسر داشت. چه جا بستن سرت این گل دست معلقه نمیش چه شد گلوانی حوله هینی یعنی مرینی سوالی خواستی
با گفته خودش آدم از سازو میتونه مقدم سرخوش داد قسمم بشه ورانی بم خوشم با محمد عزیزی بشه امنکم شاکم امنکم شاکم امنکم شاکم دوباره ما نگیم خانم با احمد خانمی با احمد خانمی با نگیم خانم با نگیم خانم با نگیم خانم با نگیم خانم هر بشی امین حسین با کمی صدقه رو نشدی باوشی کتا علی گیام با باید باشاییسی خزادی خزاد خزاد پاییز همونطور که ملاحظه می‌فرمایید معماری روستا از سنگ تشکیل شده. قدیما حتی این ملاتی هم که می‌بینین داخل سنگا نبود، یه جوری این سنگا رو قفل و بست می‌کردن داخل هم که حتی در مقابل زمین لرزه هم خیلی استحکام از خودش من نشون داده. دیدم همون چله نشینی مال پیرشالیاره هست. بله درسته. چقدر سنگا رو هم دیگه معماری قشنگی داره، هیچ ملاتی هم داخلش نیست. روستایی که می‌بینین نگاه کنین تو اون گوشه ساخته شده، برای اینطوری ساخته شده که از جنگ ها در امان باشن مردم روستا. بله طبیعتا. وقتی سنگ ها پرت میشن از بالا، سنگ یهو نخوره داخل بام روستاها، یعنی یا این طرف برن یا اون وره. آره. منحرف بشن. رو گردن و یال نگاه کنین، روستای ما رو گردن و یال درست کردن آره. که در برابر بلایای طبیعی، ریزش سنگ و اینا. یعنی از اون وسط اگه سنگی ببین، من اگه دوربین رو چیز کنم، یعنی اگه از اینجا سنگ قل بدن، سنگ یکم میاد بعد به چپ و راست درست به چپ و راست هدایت میشه، ولی پایین به مستقیما خونه نیفته روز. اینجا صوفیان منطقه ما یا طریقت قادریه هستند یا نقشبندیه. مردمان صوفیای روستای اطراف ما منطقه اورامان نقشبندیه هستند. نقشبندی. بله، نقشبندی ها تو تربت جام و بعضا هندوستان و ترکیه و ایران هستند و بله، شیخ‌های مخصوص به خودشونو دارن. به این تو کوچه هم داری میری، یعنی انار رو سرته. بله دقیقاً. اینم معماری هم که می‌بینید مسجد و خانقاه بهش میگن، هم مسجد هم خانقاه اینجا. بله، مردم کسایی که بی پناه بودن می اومدن خانقاه واسهشون غذا و خوراک تهیه میکرده رایگان. بله. و اینجا امامزاده ما دفنه که شاعر و عارف و نویسنده بودن و تألیفات بسیار زیادی ازشون به جا مونده و قطب العارفین بوده. مردم می اومدن، خلیفه داشته، مرشد و راهنما میفرستاده به روستاهای دیگه. منارا چقدر جالبه. بله. و ما اینجا هستیم که باز روستا رو داریم میبینیم، روستای روبرو، یعنی قسمت دوم روستا. چقدر زیبا. تاریخ روستا حدوداً تا آیاگی من جنیا بومو کتابشان 700 سال تا ایسه ساکنین. بله، ساکنو ای دگینی خلقش. یعنی آقای عارفی 700 سال به این شکل ما داریم.
ما دائم شاید پیشرفت های مثلا پیشرفتش کردن لحاظ ساختمانی و لحاظ باخی و لحاظ فرهنگی و بعضی پیشرفتش کردن ولی تا 700 سال تاریخشان ایدگاه ساکنه بینه. ما تاریخ باستانی داریم مثلا بگیم که آقا میشه مثلا 2000 سال 3000 سال نسبت داد اینجا رو؟ والا بیان والا آنش هر بیان. بله. من تاریخش ماشو که 700 سال متر مکتوب داریم. مکتوب یا نویسیان. کماکان با آقا جمال از اهالی روستای بلبر جزء رئیس شورای روستا هستیم. خب داریم تو بافت قدیم روستا. البته گاه هم مردم ساخت ساز کردن ولی هنوز هم ساخت ساز با سنگ انجام میشه. درسته؟ بله ساخت و ساز هنوزم با سنگ انجام میشه، مخصوصا کسایی که خودشون حافظ روستا هستن. این درک رو به دست آوردن که روستای ما باید گردشگری بمونه، واسه جذب گردشگر هم که شده آفرین. از سنگ باید استفاده کنیم. کسایی هستن که خوشبختانه این تفهیم شده ولی کسایی هستن که این مفهوم رو هنوز نگرفتن متاسفانه از سفال و آجر و اینا استفاده میکنن. باید توجیه بشه، باید صحبت بشه بله باید بدونن توجیه بشن. باید تازه فقط این مسئول وظیفه شورا و دهیار نیست، وظیفه میراث فرهنگی، مسئولان دولتی، حمایت های دولتی. ببین ما تعارف نداریم، آب کشاورزیمون تو تمام ایران داره کم میشه. درسته. یعنی چند وقت دیگه اصلا شما بخوای هم نمیتونی کشاورزی کنی، ولی همچین روستایی که ظرفیت گردشگری دارن از الان باید به فکر باشن. میدونی که دو فردای دیگه درآمد از گردشگری داشته باشن. درسته. حالا ما روستای ما خوشبختانه ایستگاه پمپاژ داریم و آب ما تقریبا مثل بقیه روستاها نیست. آب روستای بلبر بیشتر تامین خوشبختانه ولی در کل در منطقه بله مشکل داره. تهدید وجود داره دیگه. آره. بله. بفهمید. خواهش میکنم. به این انارا رو درخت همچین دارن میخندن بعدا. بله اگه نسبت به انتظاراتی که ازمون دارن امکانات و اعتباراتی تخصیص میدادن به ما، قطعا ما عملکردمون خیلی بهتر بود. انشالله که اتفاقای خوب خواهد افتاد. خیلی جاها جوال جا من فکر کنم مثلا دیده نشده و کمتر گفته شده. نمیگم گفته نشده، کمتر گفته شده. در مرکز توجه نبودیم ما متاسفانه. چند سالیه که فضای مجازی اینستاگرام و مخصوصا روستاهای هدف گردشگری اورامانو خیلی تبلیغ کرده. خب خیلی خوبه. اینو از مسئولین دولتی انتظار داشتیم ولی افراد و شخصیت ها خودشون اومدن گردشگرها خودشون اومدن این کارو کردن. حالا اینم میشه به فال نیک گرفت. بله درسته. مسئله کوچولو که میبینین رنگ آبی داره یا بعضا سبز و اینا هستن، این نشون میده که مردم روستای بلبر چون که رنگ سبز و رنگ آبی خیلی آرام بخش است، متناسب با سلیقه و معماریشون استفاده میکردن. بله اصلا تو منطقه کردستان این ذوق و طبع مردم روستا رو نشون میده. اگه از دور نگاه کنی خونه ها یا پنجره ها و درها یا سبز یا آبیه. بله متوجه شدم. بله خیلی هم زیباست. سلام. سلام حسنی باشنی. آها ببین دیواره الان سنگی. بله این دیوار سنگی. بله. سلام که نبی. این آقایی که میبینی استای بنای این سنگ است. خسته نباشین. به. این سالیان متمادی است که توریستا مشغول بنایی هستند و جز خوش سلیقه ترین بناهای منطقه اورامان هم هستن. آقا خوش تیپ هم هستن با اون کلاه خیلی تگزاسیش. بله. نبی. آقا نبی، استاد نبی. بله. استاد نبی. اینجا چه زیباست این کوچه بالا و الان با سنگ دارید کار میکنید؟ بله با سنگ دارید. و این سنگ با آجر چه فرقی میکنه؟ چیدنشون منظوره. فرق میکنه. اینا سنگین ترن. کارش زیادتر زیادتر میشه. بعد شما الان بعضی سنگا رو تلاش هم میدید، درسته؟ تلاش هم میدیم.
ملات هم که سیمانه. نگاه کن منطقه اورامان باید سازه هاش سنگین باشه. بله سفال و اینا کمتر جواب نمیده اینجا. ایشون هم کمک میکنن. اینم کارگر منه. به به سرور هستن. هاشون. خب بفرمایید مشغول باشین ما یکم ببینیم چی کار میکنیم. این شاغوله ها؟ آره. بفهمی آب گذاشتی برای گوساله گله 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 گله. آره شما خودتون به گوساله چی میگین؟ گرکله گرکله. بخور دیگه آقا آب بخور دیگه. هنوز داره میخوره. گله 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 گله. آب بخور. سلام. هلا گرک لکی میدی؟ نیش ما بلی می. سلام علیکم. چطوری عمو؟ عکس حالت خوبه؟ ها ده عکس دیگه بابا ساین عکس دیگه ساین بابا خدا حفظش کنه انشالله. انشالله که نامدار باشه. ادامه اینا چیه تو گونیه؟ اینا علفه یونجا و کاه و اینا واسه ذخیره زمستون هست. اینجا باید بیشتر گاو دارن، گاوداری دارن. اینجا بیشتر در حد مثلا بگی چند تایی ندارن. هر خانواده واسه خودش یه گاو داره، لبنیات خودش رو خودش تامین میکنه. واسه بله. با خیلی خوبه این دیگه احتیاج نیست بره ماست و شیر و بله بله. خب اینم به روایتی به اقتصاد خانواده داره کمک میکنه دیگه. درسته. دیگه پولی بابت لبنیات نمیده، کره، ماست، شیر، بله. پنیر. اون پولا در واقع ذخیره میشه برای خرید اجناس. درسته. چقدر زیباست اینجا. معلومه اهالی اینجا با سلیقه هستن. بله. گلگیا اهمیت خیلی بهداشت هم رعایت میکنه. نگاه کنید الان شما خیلی تمیزه. بله خیلی تمیز است، آشغالی نمیبینید تو کوچه هاشون. خب خیلی خوبه. این نشانه از فرهنگ و تمیزی اهالی داره. اینا کسی اجبار و فشاری نکرده، خودشون با میل خودشون بهداشت رو رعایت میکنن. نگاه کنید این در رو چقدر مستالویک و آفرین. باست.
یه باغچه هم همش کنار کوچیک هم حتی خونه دارن. نه واسه سبزی خونه شونه، نعنا و پیازچه و اینا خودشون کلانه درست میکنن با اینا. کلانه چیه؟ کلانه ماده اصلیش خمیر و پیازچه است. پیازچه ها رو داخل خمیر میذارن و با کره چرب میکنن که خیلی خوشمزه هم هست. جمال جو مردم اینجا دین و مذهب و چیزشون چیه؟ زبانشون؟ بله از قدیم الایام اینا زرتشت بودن، آیین مهرائیسم، ولی با ظهور اسلام مسلمان شدن و مذهب شافعی هستند. بله. و به زبان اورامی، یکی از شاخه های زبان کردی که قدیمی ترین رسمی استانهای کردشین ایران بوده که الان متاسفانه چون که رسانه ها حمایت نمی کنن این زبان دیگه به فراموشی سپرده شده. کلا کرد و فارس و ترک و زبان ما قاطی بیان. ایسا حتی چون فارسا قصه کرا قسمتش عربی قصه کرا، کلمه عربی، بعدش انگلیسین، بعض حتی وزیرکی قصه کرا انگلیسی قاطی و زبان که شاکرا عربی. ایمیج کردی قاطی کرمی، فارسی قاطی کرمی، عربی قاطی کرمی، هرامیانه که وچما شاید اورامی شکل گرفته. شاید 30% زبانه که ما کم ما کردن و قاطی ما کردن. آفرین، نه درسته. اینم برمیگرده به تاریخ ما، حضور این اقوام، حضور قاطی پاتی مثلا ارتباطات. چه کوچه زیبایی. سلام. خسته نباشید. اینا هم قدیمی هستند. درسته؟ روبروی روستا میشه دیگه. به به چقدر زیباست. جمال جان این رودخانه سیروانه آره؟ بله این رودخانه سیروان سومین رودخانه بزرگ کشور، از اینجا سرچشمه میگیره، باز برمیگرده خوزستان، اونجا میره خلیج فارس، وصل میشه به آقای بندری. به به. من یادم حدوداً 70 سال پیش 5-6 نفر در این روستا، مردای خیلی باهوش، با ادب و سخاوتمند، همه کار روستا را انجام میدادند. هر چی میگفتن مردم میگویند مثلا کار آبادی، آب و جاده و روستا، مثلا عروسی و شین و زاری و فلان و هر چی امورات روستا بود شرکت میکردن اون چند نفر. خلاصه مردم هم بهشون گوش میکردن. آره گوش میکردن. پل میساختن روی رودخانه، فلان کار میکردن، راه را برای قطره برن الف بیارن پایین. بله. خلاصه فقط امروز متاسفانه جوانان میگن این قدیمه چی نمیدونن. دست شما در نکنه، خیلی ممنون صحبت کردین. امیدوارم که این صحبت‌های شما به هر حال از تجربیات شما اونایی که میبینن استفاده کنن. خدا سلامتی بده شما. خیلی ممنون. والله نفسي خالص والله هاي بلبري يعني ولي السلمايه الدار خذي شوي Du bist es so leid, tschüss.